سلام و درود. صبح پنجشنبهتون به خیر و خوشی و سلامتی. خوش اومدید به ویدیوی جدید از کانال خودتون. توی این ویدیو میخوایم بریم راجع به یه سری نکات مخفی همستر کامبت صحبت بکنیم که کسی اصلا راجعش صحبت نمیکنه و به شما نمیگه دقیقاً توی این بات چه خبره و چه نکاتی رو باید رعایت بکنید، چرا که تقریبا همتون دارید از این بات استفاده میکنید. پس بهتره که زیرو بمش رو بلد باشید. توی این ویدیو میخوام کامل بهتون این زیرو بم رو آموزش بدم، پس حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. خب نکات مختلفی توی همستر هست، توی همستر کامبت. اول از همه توی بخش بوست چیزیه که من دیدم خیلی کم راجبش صحبت میشه. ببینید البته بخش بوست دیگه اونجوری استفاده نمیشه، یعنی تقریبا دیگه داره منسوخ میشه. چند تا گزینه داره که بخش توربوش همچنان غیر فعاله و معلوم نیست کی قراره بیاد، احتمالاً هم نیاد به خاطر اون بحث پرافیت بر ساعت. شاید بخش توربو حذف شه اصلا کلا. اما یه بخش فول انرژی داره، مولتی تپ و انرژی لیمیت داره. انرژی لیمیت اینجوریه که شما بابت هر اینجا من 8000 تا دارم میدم دیگه، مثلا 8000 تا میدی 500 تا میاد روی اون سکه‌ای که میتونید تپ کنید. مثلا الان برای من 5500 تا میشه با این 6000 تا و اون میشه 6000 تا محدودیت سکه‌ای که من میتونم تپ کنم. این از این میتونید دریافت کنید، میتونید دریافت نکنید. بعدی مولتی تپ هست که مثلا شما هر بار تپ میکنی بهتون 10 تا سکه میده، با این یه دونه سکه اضافه بهتون میده. یعنی هر بار میتونید آپگریدش بکنید، مثلا میتونید تپ کنید برسونیدش حتی به 100 تا. منتها میگم همه اینا الان کمی استفادهش به نظر من عاقلانه نیست اصلا. چرا؟ چون شما دیگه احتیاج به تپ کردن نداری وقتی پروفیت داری به دست میاری. اما خود پروفیت هم این نکته داره که حالا در ادامه بهتون میگم، نکته‌ای که کمتر کسی راجبش صحبت میکنه. خب ببینید ما یه بخش اکسچنج داریم اونجا، مثلا برای من بایننس، ممکنه برای شما بای بیت باشه، ممکنه برای شما کوکوین باشه، هر جا میتونه باشه. روش کلیک میکنید، روش میزنید، چند تا گزینه اینجا میبینید. 2 تا گزینه اینجا هست که به شدت به شما میتونه کمک بکنه اگر اسمارت فون یا گوشی یا تلفن همراه تقریبا میدرنج یا معمولی دارید، معمولی رو به پایین دارید. 2 تا گزینه، یکی هپتیک فیدبکه، یکی کوینز انیمیشنه. هپتیک فیدبک چیه؟ همون ضربه‌ای که شما به همستر میزنید ویبره به شما میده، یا یه چیزی رو میخرید یه حالت تکون خوردنی رو حس میکنه توی گوشیتون، به اون میگن هپتیک فیدبک. و کوینز انیمیشن هم اینجوریه که شما سکه دیدید میرید توی بخش ماین کارت میخرید، سکه ها اینجوری یهو میان بالا، اونم میشه کوینز انیمیشن. خب حالا من جفتش رو خاموش میکنم. وقتی روی همستر میزنید دیگه اون ویبره رو لمس نمیکنید، تجربه نمیکنید. یه دونه مثلا کارت ارزون قیمت بگیرید اینجا ببینید دیگه سکه رو نشون نمیده. این برای چیه؟ برای کسایی هست که خب گوشی ساده تری دارن و این انیمیشن ممکنه که باعث شه یه کمی سرعت گوشیشون کاهش پیدا بکنه، سرعت کارکردشون با همستر کاهش پیدا بکنه. اگر اون 2 تا گزینه رو خاموش بکنید دیگه این مشکل رو نخواهید داشت. حالا من روشن نگرش میدارم. بخش بعدی زبان هاست که هنوز فارسی روش اضافه نشده، قاعدتا قابلیت استفاده نداره، باید انگلیسی بمونه برای ما. بخش بعدی اکسچنجه که میبینید قابلیت تغییر داره. خیلی‌ها پرسیدن که اونجا اون گوشه رو میتونیم عوض کنیم. بله اینجا میتونید عوضش بکنید، فرقی هم نداره، یعنی اینجا تاثیر خاصی تو هیچ چیزی نداره، صرفا یک شماتیکیه، فقط نمایشیه. من بایننس رو انتخاب کردم، شما میتونید یه چیز دیگه انتخاب بکنید. میریم سراغ بخش بعدیمون که میشه کیف پول. توی بخش ایردراپ آخرین گزینه قسمتی هست به اسم کانکت یور تون والت. ببینید رفقا، من اینو یه بار دیگه میگم، تلگرام وصل نکنید، یعنی اصلا والتتون رو، این والت رو به تلگرام وصل نکنید، به والت تلگرام ها، خود تلگرام که دارید استفاده میکنید، چون تلگرام یه والت داره، ما تو اون والت بسته ایم، نمیتونیم ازش استفاده کنیم. اصلا اون سمتی نبرید در واقع همستر کامبت رو، برید همون تون کیپر یا مثلا مای تون والت، جای دیگه تون هاب، اونجا ببرید. خب اینجا یک در واقع آدرس کیف پول میبینید، یه ضرب در کنارش. این آدرس کیف پول برای زمانیه که شما میخواید مثلا یک انتقال یا یک واریز داشته باشید، یک واریز یا یک برداشت داشته باشید، که اینو آموزشش رو توی کیف پول بهتون دادم. اون ضرب دارم برای زمانی که شما میخواید کیف پولتون رو عوض بکنید. الان مثلا به
تون کیپر وصل کردید، میخواید به مایتون ولت وصلش کنید، اینجا گزینه یس رو میزنید و بعد فرآیند انتقال رو انجام میدید. باز راجع به این هم ویدیو درست کردیم توی کانال، راجع به این که چجوری شما کیف پولتون رو متصل بکنید به همستر رو البته متصل کنید به کیف پول. میریم سراغ نکته مخفی بعدی که کمتر کسی راجبش صحبت میکنه، اونم بخش اینوایت فرند هست و همونطور که میبینید اینجا لول های مختلف دسته‌بندی شدن و هر لولی ببینید به شما چقدر سکه میده. مثلا شما 2 نفر رو دعوت کردید، 3 نفر رو دعوت کردید، اون 3 نفر دارن بازی میکنن، اینو بهشون یادآوری بکنید که لولشون رو ببرن بالا. منتها یه چیز جالبی که وجود داره، حالا به 2 بخش تقسیم شده، پرمیوم و فورفرند. پرمیوم برای موقعیه که شما یک فرد رو با اکانت پرمیوم دعوت میکنید. فورفرند هم برای افراد معمولیه که اکانت معمولی تلگرام دارن. خب اگه نگاه بکنید بغلا یه میزان سکه‌ای خورده، مثلا نوشته گلد 30,000 تا، پلاتینیوم 40,000 تا، لژندری 250,000 تا و همجوری میاد پایین به 1 میلیون میرسه، به 3 میلیون میرسه. اینجوریه که شما اون فردی که دعوت کردی رو یادآوریش می‌کنی، میگه آقا لول اپ بکن. اینجا لول اپ بکنی به نفع جفتمونه، هم خودت سکه بهتری میگیری، هم من یه مقداری میاد روی سکه هام. و میبینید در لول لورد شما 3 میلیون سکه دریافت میکنید اگر اون دوستتون به لول لورد برسه، اون کسی که دعوتش کردید. اگر که پرمیوم باشه که به 6 میلیون سکه شما میرسید. اینم باید در نظر بگیرید. بخشی بود که دیدم کسی راجعش صحبت نمیکنه. پیگیری بد نیست دیگه، این خود همستر مخصوصا این کارو کرده که اون کسایی هم که دعوت میکنید مشارکت داشته باشن، صرفا الکی دعوت نکرده باشید کسی رو. میریم سراغ بخش بعدیمون که میشه بخش profit per hour، یعنی سود ساعتی که بحث داغیه کلا این 2-3 روزه. منم ویدیو دارم هر روز راجبش درست میکنم، کارتای جدید میاد میریم با هم دیگه لول اپشون میکنیم. شاید اینجا چیز خاصی رو نبینید، ولی اون نکته مخفیه توی این دیسکریپشن پایین بوست یور پروفیت نوشته شده. نوشته tap the mining menu to buy upgrades for your exchange. میگه قسمت ماینینگ توی منو رو بزنید تا آپگریدها رو برای اکسچنجتون خریداری بکنید، آپگریدشون بکنید. earn even when offline up to 3 hours، یعنی وقتی آفلاین هم هستید تا 3 ساعت میتونید دریافت بکنید. یعنی مثال من میزنم، الان پروفیت من مثبت 515,000 تاست. اگر من صبح ببندم همستر رو، شب بازیش کنم، 10 ساعت مثلا 8 ساعت نباشم، خب قاعدتا طبق تفکرات خودم بعد 4 میلیون سکه به من بده. بعد باز میکنم میبینم چرا 1.5 میلیون سکه به من داد؟ من که 8 ساعت نبودم، اینم که داره ساعتی به من سود میده. داستان اینه که شما 3 ساعت یه بار باید بیایید همستر رو باز کنید. کاری هم نداره، یعنی شما مشغولید 3 ساعت یه بار دارید آشپزی میکنید، یا مثلا سر کار هستید، یا توی تاکسی هستید، کلا مشغول کار هستید، دارید کار میکنید، یه دقیقه دیگه همیشه اینجوریه دیگه، 3 ساعت یه بار همه گوشی‌هاشون رو چک میکنن. باز کنید همستر رو ببندید و سکتون رو دریافت کنید، چون لیمیتش دیگه 3 ساعته، یعنی رفتید 8 ساعت نبودید اون 3 ساعت رو براتون محاسبه میکنه. اینم نکته بود که من اوایل نمیدونستم، من فکر میکردم خب اوکی دیگه، مثلا من پروفیتم 20,000 تاست، تو 10 ساعت 200,000 تا سکه بهم میده. ایول، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. نکته بعدی که نکته امنیتی محسوب میشه، اینم به خصوص برای کسایی میگم که تو اون ویدئوی دعوت دوست گفتم اون کار خطرناکه، انجامش ندید، برگشتن گفتن آقا این آیدی منه، مگه میخوان چیکار کنن با آیدی من؟ آیدی من اگر که باشه که فرقی نمیکنه برای کسی. چرا فرق میکنه؟ ببینید یه 3 نقطه گوشه راست تصویر میبینید، اونو که بزنید 2 تا گزینه میاد، ریلود پیج، ترم آف یوز. ریلود پیج برای موقعی که همسترتون باگ خورده میخواید از اول بیاد بالا، اون رو میزنید. ترمز آف یوز میشه شرایط استفاده. حالا اینو ما میزنیم، خب ببینید که صفحه خود تلگرام رو میاره. یعنی چی؟ این توضیحاتی که خود تلگرام داده، نه همستر، و دیگه کاملا رسمیه. از 2 گزینه 2 تا البته حرف MA و MAF استفاده کرده، مینی اپس و مینی اپس فیچر. همستر یه مینی اپ محسوب میشه توی اکوسیستم تلگرام
برای همین از MA داره استفاده میکنه و فیچرهاش رو میگه MAF. نکته مهم اینجا نیست، نکته مهم اینجاست. توی بخش پرایوسی گزینه 4، یعنی بند 4 نوشته اگر شما با یک مینی اپ در واقع تعامل بکنید و ارتباط برقرار کنید، اتوماتیکلی آی پی شما رو دریافت میکنه، آی پی شما رو میخواد و میگیره. به اضافه اون بستگی داره که از چه مینی اپی استفاده میکنید و چگونه این مینی اپ باز شده. نوشته how it was opened. ممکنه که ما بعضی از اطلاعات بیسیک و ابتدایی شما رو باهاش شیر بکنیم. مثل چی؟ مثل یوزر آیدی تلگرامتون، مثل پابلیک تلگرام نیم، یعنی اسم عمومی تلگرامتون، یوزر نیمتون، پروفایل پیکچرتون، استفاده در واقع زبانی که دارید استفاده میکنید، کلاینتی که دارید استفاده میکنید، سابسکریپشن پرمیومتون و پارامترهایی که مرتبط به این اپ میشه، یعنی این اپ تیم میشه، اون تمی که دارید استفاده میکنید از داخل اپ و تلگرامتون. خب این اوکی بود برای تمام کسایی که به من میگفتن که آقا ما این لینک دعوتمون رو میذاریم زیر پست توییتر همستر، مگه چی میشه؟ نه ما کاری به ما ندارن. این برای خود تلگرامه. من قبلا بهتون گفتم اون متن یه جا دیگه خونده بودم که گفتم یوزر آیدی رو شیر میکنه. بعد قضیه توی دیتا یو شیره، یعنی دیتایی که شما به اشتراک میذارید. نوشته ممکنه اون مینی اپ یه سری دیتاهای خاص رو از شما در واقع استور بکنه، مثل شماره تلفن، مدیا، لوکیشن و چیزهای دیگه. ببینید به خودی خود در واقع همستر نمیتونه هیچ کاری با این دیتای شما بکنه، فقط داره از اون دیتا استفاده میکنه که به شما یک دیتای دیگه بده. همونطور که میدونید همستر فارسی شد، منتها همستر از یک فیچر یوتیوب استفاده کرد، یک قابلیت یوتیوب استفاده کرد. برای اون کسی که میگه انگلیسی میگی فیچر، قابلیت، از قابلیت یوتیوب استفاده کرد که با هوش مصنوعی بتونه فارسی هم اینو دوبلاژ کنه یا دوبله کنه، بتونن فارسی زبان ها بده. چرا؟ به خاطر اینکه از این دیتا هایی که استور شده بود استفاده کرد و به نفع پلیر خودش، یعنی برش گردون به نفع شما. پس به خودی خود همستر اصلا کاری با این دیتایی نداره، مگر اینکه بخواد به نفع شما از اون دیتا استفاده کنه که شماره تلفن اینا محسوب نمیشه. یعنی اصلا این شماره تلفن اینا محسوب نمیشه. اما یک فردی که کارش کلا اینه که دیتای شما رو سوء استفاده بکنه ازش، من اون واژه رو به کار نمیبرم چون به هر کسی نمیشه اون رو گفت، میتونه از لینک اینوایت و دعوت شما که در یک جای پابلیک و عمومی قرار گرفته شده سوء استفاده کنه دیگه. حتی اگر یوزر آیدیتون باشه، پروفایل پیکچرتون باشه، عکس پروفایلتون باشه، لوکیشنتون باشه و چیزهای دیگه. پس اون روش خطرناکه. اینجا خود همستر گفته اون روش خطرناکه. حالا این نکته توی این دیتا اعلام شده بود که نوشته بود IP. ما اولین جا IP رو میدیم به اون MA یا مینی اپ. پس با این اوصاف همستر میفهمه که شما 2 تا اکانت روی یه گوشی ران کردید. اینم حل اون مسئله که خب خیلی همون فکر میکردیم آقا فکر نکنم، حالا شاید گیر بده شاید گیر نده، احتمالاً گیر میده، چون داره میگه ما IP رو به اون MA میدیم، یعنی IP رو دریافت میکنه. IP چیه؟ یه چیز ثابتیه، البته متغیر هم هستا. یعنی اگر شما از تغییر IP استفاده بکنید، آلمانو مثلا بزنید، خب IP تون میشه آلمان، هلند رو بزنید IP تون میشه هلند. منتها خب شما روی گوشی نمیتونید 2 تا IP که داشته باشید. اگر روی گوشی شما یه IP دارید که اگر که ندارید، روی همون گوشی 2 تا اکانت ران بکنید، معلوم میشه شما 2 تا اکانت رو با یک IP ران کردید و یکیش قطعا میپره احتمالاً. پس روی گوشی 2 تا اکانت ران نکنید. من اشتباه رو خودم اوایل کردم، ساین اوت کردم اون یکی اکانت رو، الان تک اکانت روی یه گوشی دارم استفاده میکنم. پس برای داستان نشه واسه این اکانتی که داریم. منم اینو دارم به شما میگم که این رو انجام بدید. این دیتا و اطلاعاتیه که خود تلگرام به ما داده، از جای دیگه ما دریافت نکردیم، کاملا رسمی. از جای غیر رسمی ما هیچ موقع صحبت نمی‌کنیم. اینم از این. اگه فکر کردید
ویدیوهای این شکلی تموم میشه و قرار نیست دیگه صحبت بکنیم راجع به اینجور چیزا. اشتباه میکنید، قرار ادامه بدیم، چون باتی که ما داریم یک بات معمولی نیست و باتیه که به نظر من ادامه جذابی خواهد داشت اگر که توکن بشه و بعد لیست بشه. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. لایکاتون در سابسکرایب بکنید، زنگوله رو بزنید که نوتیفیکیشن ویدیو براتون ارسال بشه. ویدیو بعضی رو از دست ندید. قرعه کشی داریم و راجع به مطالب مهم می‌خوایم با هم دیگه صحبت بکنیم. امیدوارم که پنجشنبه خوبی داشته باشید در کنار دوستانتون و خانواده‌تون. تا دیدار دیگر، می‌بینمتون بعد از ظهر. ارادتمندش همیشگی شما، مخلصم، امیرمون میره.